عکس کژدم، شیر و مور از معمولترین تمغه‌هایی هستند که پشت بسته‌های مواد مخدر نوع گیرین نصب شدند که کارمندان اگنتی مبارزه بر ضد مواد مخدر دریافت کردند. قاچاقبران مواد مخدر حتی در انتقال مواد مخدر و ترغیب آن از عکس‌های سراینده‌های معروف تاجیکستان و افغانستان مثل احمد ظاهر و منیژه دولت نیز کار گرفتند. اما در این میان بسته‌های نیز هستند که هدفشون خیلی روشن است و هدف تاجیکستان است. این معنای آن را دارد که این مواد مخدر محض به خاطر استفاده بردن روانه تاجیکستان می‌گردد. این تمغه‌ها مثل که مهر آزمایشگاه‌های تولید هروئین است. هر آزمایشگاه با گونه‌های مختلف صفت محصولات خود را نمایش می‌دهد. در این رمزها شاید معلومات‌های زیادی محفوظ است. شروع از صنایع تولید هروئین، صفت آن و گروه تولید کننده. البته همه این رمزگذاری است، اما نشانه خاصی تولید کننده مواد مخدر است که برای کی و کدام کشور مخصوص تولید شده است. ترکیب آن چگونه است؟ زیرا در این رمزها همچنین معلومات درباره ترکیب هروئین هم هست. Потому что здесь есть маркировки и о составе, то есть о качестве героина, которые говорят. کارمندان آژانسی نظارت بر مواد مخدر و پیشگیری از انتقال آن بیش از 500 نامگو یا تمغه‌های هروئین را دریافت و مصادره کردند که تمغه‌های گوناگون دارند. اما طوری در بالا گفتیم معمولترین آنها بیشتر عکس شیر، مار، کژدم و عکس برخی از سراینده‌ها را در خود نصب کردند. Одна лаборатория может иметь несколько разных видов یک печати. آزمایشگاه و یا Или یک один تاجر продавец. میتواند چند نوع تمغه و یا مهر داشته باشد. ما تنها در مورد صفت هروئین و تا کجا زود یا دیر پیدا شدن این نوع هروئین گفته میتوانیم. بیشتر از همه تمغه های کژدم و شیر در تاجیکستان پیدا و بازداشت می شود. حتی با صفت رمز اسعار ملی تاجیکی سامانی استفاده می شد که بعضا یک پاره آن پول از سوی داخل بسته‌های هروئین پیدا می گردد. آنچه را که مانند به این در فیلم ها می دیدیم در حیات واقعی نیز روبرو می شود. بعضا مورد پاره ریسمان، تنگه‌های تاجیکی، کارت‌ها و حتی پاره پوسلاخ قندها نیز دچار می شود. معنی آن را دارد که کدام قاچاقبر آن را از نظر گذرانیده است. бумажки там бывает, метят товар, что да, это может быть то, что я смотрел, или то, что еще. برای او مهم نیست که مثلا کدام تمغه همین نمودی مواد گیرین است. نمودهای همون مواد گوناگون بود. من صحبت کردم که هر یک نمودچه و در آنجا مشاهده شد که قاچون حتما یک نفری که هم مواد مخدر استفاده میبره است. بوده مهم اما یک بار استفاده میکنه و میفهمه که طوری میشه. در این محله که ما قرار داریم از یک خانواده 3 نفر یا 4 نفر از مواد سخت تاثیر گیرین جان باخته‌اند. هرچند مقامات این را تصدیق میکنند، رسما تصدیق میکند که فرزندان این محله از مواد سخت تاثیر گیرین جان باخته‌اند، اما خانواده آنها این را رد میکنند و یک سری مثلا خود میدانند و انکار میکنند که پسران آنها از این چیز یعنی از دنیا در نگذاشتند، بلکه با دیگر علت یعنی از دیگر بیماری ها درگذشتند. از اول سال تا 1 اکتبر کارمندان اگنتی از معاملات غیر قانونی 669 کیلوگرم مواد نشاور رو مصادره نمودند که این نظر به سال گذشته تقریبا قریب 100 کیلوگرم زیاد می باشد. 2-3 سال اخیر خط سیر یعنی مسیر انتقال مواد نشاور تغییر یافته است. اگر با همین فاکتور رقم‌ها نظر کنیم، همین سال در اول سال در قلمرو ارمنستان قریب 1 تن گیرین بازداشت شد. در قلمرو گرجستان تقریبا 2 ماه پیش ماه ایول 2 تن 700 کیلوگرم مواد نشاور مایع در حدود گرجستان مصادره کرده شد. همه این از آن شهادت می‌دهد که مسیر انتقال مواد نشاور توسط ایران، آذربایجان، دولت‌های کافکاز با فدراسیون روسیه، با دولت‌های اروپای غربی، با ترکیه توسط بنام مسیر خط سیر شمالی بحر سیاه یعنی با روسیه که داریم سیور چرنومورسکی مارشروت انتقال میشه.